هشدار در بارداری یه سری علائم وجود داره که به محض دیدن اینا باید به پزشک، به بیمارستان، به مطب مراجعه کنید. این علائم شامل این است: هر گونه خونریزی واژینال کم یا زیاد در طول بارداری حتما باید مراجعه پزشکی داشته باشین و دلیلش رو بدونید. در خونریزی شدید باید سریعا مراجعه کنید. درد اگر داشته باشین، دردی که شدیده یا مداومه در نواحی شکم، لگن و کمر مربوط به بارداری میتونه باشه و باید مراجعه کنید. انواع دردهای شدید رو باید مراجعه کنید و اینا اختصاصی بارداری میتونه باشه. کاهش حرکت جنین در 3 ماهه آخر بسیار مهمه و باید فوراً مراجعه پزشکی داشته باشید. سردرد شدید و مداوم در بارداری خیلی مهمه و باید مراجعه کنید. حتی کسانی که سابقه سردرد دارن، باز اگر سردردشون تغییر کرده مدلش، باز باید مراجعه پزشکی داشته باشن. اگر همراه سردرد تاری دید دارین، سرگیجه دارین یا ورم قابل توجهی در اندام هاتون دارین، در دست و پا، حتما سریعا مراجعه کنید. تاری دید در بارداری بسیار مهمه، به خصوص اگر یه نقاط نورانی جلوی دیدتون داشته باشین یا اینکه همراه با دوبینی باشه، بسیار مهمه و باید مراجعه کنید. تب در بارداری بسیار مهمه. در غیر باردار ممکنه که بگه من صبر میکنم ببینم که تبم زیاد میشه، کم میشه، برم دکتر. ولی در بارداری تب به دلیل آسیبی که میتونه به جنین بزنه، حتما باید، اگر حتی علتش رو نمیدونیم، تب رو سریعا متوقف کنیم، به خصوص در اوایل بارداری. پس بنابراین اگر تب داشتین، فوراً مراجعه پزشکی داشته باشید. اگر به صورت ناگهانی دچار ورم دست و پا شدین، فوراً باید پزشکتون رو در جریان بذارین و نیاز به بررسی داره و میتونه خیلی مهم باشه. گرچه ما ورم عادی در بارداری داریم، ولی ورم ناگهانی رو حتما جدی بگیرید. گاهی اوقات افزایش وزن ناگهانی به معنی ورم هست و باید حتما بهش توجه بشه، به خصوص اگر ورم واضحی هم ببینیم باید بررسی بشه. تهوع و استفراغ شدید و مداوم نیاز به بررسی داره. حتی اگر اوایل بارداری هستین و تهوع اوایل بارداری رو دیگه میدونین که در چه حدی هست، به صورت ناگهانی افزایش پیدا میکنه، به صورت ناگهانی شدتش زیاد میشه، باید مراجعه پزشکی داشته باشین. در نیمه دوم و سوم بارداری به صورت معمول ما تهوع و استفراغ نداریم و در آخر بارداری، هرچی به آخر بارداری نزدیکتر میشیم، در واقع در 3 ماهه سوم، چون میتونه علامتی باشه از پرکلمسی یا همون مسمومیت بارداری، اگر تهوع استفراغ شدیدی داریم باید فوراً مراجعه بکنیم. ممکنه یک عفونت ویروسی یا باکتریایی باشه و یا هر چیز دیگه، مسائلی مربوط به معدتون، ولی باید مطمئن باشیم که مسائل مهمی که بارداری رو درگیر میکنه نباشه. در اواخر بارداری انقباضات بارداری رو ممکنه شما متوجه بشین. دردی که میگیره میتونه زیر دل شروع بشه، کمر شروع بشه و یواش یواش به بالای شکم هم کشیده میشه و شکم سفت میشه و گاهی اوقات شما دردی ندارید، احساس میکنید شکمتون میاد بالا یک کمی و احساس ناراحتی رو کشش میکنید و بعد ول میکنید. این میتونه انقباض بارداری باشه و انقباض بارداری به خصوص در اواخر بارداری میتونه که معنی زایمان زودرس رو داشته باشه و اگر به فریاد زایمان زودرس در آغازش نرسیم، از کنترل ما خارج خواهد شد. پس در صورت انقباضات به شرط اینکه منظم باشه و ول نکنه، پیگیر باشه، تکرار شونده باشه، باید مراجعه پزشکی فوری داشته باشید. اگر کیسه آبتون پاره بشه، آب ریزش از واژن داشته باشید که ممکنه شما فکر کنید اصلا ادرار هست بی اختیار بیاد، ولی ریزش مایع از شما بدون اختیار، ریزش واضح مایع نیاز به بررسی داره و میتونه کیسه آبتون باشه و خیلی در بارداری اهمیت داره. اگر در ساق پا احساس درد، تورم موضعی یا قرمزی بکنی، میتونه علامت انعقاد خون در رگ‌های عمقیتون باشه و باید فوراً مراجعه پزشکی بکنید. این درد میتونه در کشاله رانتون باشه، پس به این علامت هم توجه کنید. گاهی اوقات دچار احساس تنگی نفس و درد شدید قفسه سینه میشین که این هم میتونه علامت مهمی باشه و باید مراجعه کنید. خارش شدید یکی از علائمیه که میتونه مربوط به مسائل کبدی باشه. به صورت طبیعی ما خارش بارداری داریم، ولی خارش شدید مقاوم میتونه علامت مسائل کبدی باشه. پس در خارش‌های شدید مداوم صبر نکنید مثلا 2 هفته دیگه من ویزیت دارم، حتما مراجعه کنید. اگر ضربه‌ای به ناحیه شکم وارد اومد، باید به خصوص در اواخر بارداری باید فوراً مراجعه پزشکی داشته باشین و نیاز به بررسی هست که آسیبی به جفتتون نرسیده باشه. اگر به دلیلی فشار خونتون رو چک میکنین و فشارتون بالاست، به خصوص در نیمه دوم بارداری باید فوراً مراجعه پزشکی داشته باشین.